بزرگترین سلطان جهان و ساس. نوشته عزیز نسیم. گویش سامسارا. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. یکی بود یکی نبود. در یک سرزمین دور افتاده وضع عجیب و غریبی حکم فرما بود. چیزی را که یکی کم داشت دیگری آنقدر زیاد داشت که نمیتوانست تحمل بکند. کسی که شکمش سیر بود چشمش گرسنه بود و آنکه چشمش سیر بود از گرسنگی مینالید. کارها حساب کتاب نداشت. هر کس زورش به دیگری میرسید با کمال بی‌انصافی پدرش را در میآورد. وجدان و اخلاق و دین و ایمان جزو افسانه ها شده بود و تمام هم و غم و کوشش مردم این بود که چطور سر دیگران را کلاه بگذارند و جیب آنها را خالی کنند. مردم این سرزمین هر سال خودشان را وزن می‌کردند. هر کس سنگین‌تر بود حاکم و سلطان آن سرزمین می‌شد. به همین جهت تمام مردم آنجا از زن و مرد و پیر و جوان و کوچک و بزرگ صبح تا شب دهانشان می‌جنبید و غذاهای مقوی می‌خوردند و شربتالات ویتامین دار می‌آشامیدند تا بیشتر چاق و سنگین بشوند و بتوانند به مقام و منصب شاهی برسند. توی این همه جمعیت داوطلب پادشاهی یک نفر که از همه لاغرتر و مردنی‌تر بود بیشتر از سایرین فعالیت می‌کرد و غذا می‌خورد تا چاق بشود. می‌گفت اگر من سلطان بشوم کاری می‌کنم که تمام مردم این سرزمین راضی و خوشحال بشوند. کوشش او اما بی‌نتیجه بود. هر کاری می‌کرد هر قدر غذا می‌خورد به جای اینکه چاق‌تر بشود لاغرتر می‌شد. یک شب که در کلبه خودش نشسته بود ضمن خوردن غذا برای چاق شدن و رسیدن به مقام و منصب سلطنت نقشه می‌کشید ولی فکرش به جایی نمی‌رسید. با خودش می‌گفت خدایا چیکار کنم که به سلطنت برسم؟ همین که می‌خواست افکارش را جمع کند یک دفعه بدنش به سوزش شدیدی دچار می‌شد. مثل این بود که کسی سوزن تیزی توی بدن او فرو می‌کند. مرد بیچاره مرتب تنش را می‌خارید. جای سوزش ها را نگاه می‌کرد. آب دهان روی آنها می‌مالید اما علت آن را پیدا نمی‌کرد. همینطور که توی فکر شاه شدن غوطه‌ور بود و بدنش را می‌خارانید یک دفعه پرنده‌ای وزوز کنان از بیخ گوشش عبور کرد. مثل اینکه می‌خواست مطلبی را به او بگوید. کمی که گوش داد این حرف‌ها را شنید. ای بابا این یارو هم اصلا نه خون داره نه گوشت. مرد لاغر مردنی پرسید تو کی هستی؟ صدایی از توی تاریکی جواب داد منم ساس هستم. تو کجایی؟ وسط پاهایت پنهان شدم. بیا بیرون باهات کار دارم. ساس آهسته و آرام از جایی که پنهان شده بود بیرون آمد. روی زانوهای مرد لاغر و مردنی نشست و گفت با من چی کار داری؟ مرد لاغر اندام و مردنی جواب داد چرا انقدر وزوز میکنی؟ ساس جواب داد مدتی سرتاپای تنت را نیش میزنن یک قطره خون پیدا نمیشود. مرد لاغر مردنی ساس را میان دو انگشتش گرفت و در یک لحظه به نظرش رسید این دشمن خونی را وسط انگشتایش له بکند. ساس متوجه شد و با التماس گفت منو نکش قول میدم برای رسیدن به مقام پادشاهی کمکت کنم. مرد لاغر اندام با مسخره پرسید تو که یک ساس بیشتر نیستی برای شاه شدن من چه کمکی از دستت برمیآید؟ تو مرا سیر کن من کاری میکنم که تو چاق بشی و به مقام سلطنت برسی به شرط اینکه وقتی موفق شدی این شرط را فراموش نکنی. حاضرم اما اول بگو ببینم چطور تو را سیر کنم. من که به قول خودت نه گوش دارم نه خون. ساس با اعتماد و اطمینان زیادی گفت مرا ببر پیش دشمنانت در آنجا بگذار. من خون آنها را میمکم. من سیر و فربه میشوم و دشمنان تو لاغر و مردنی میشوند و تو از آنها چاقتر خواهی شد و به مقام پادشاهی میرسی. مرد لاغر مردنی هر چقدر به مغزش فشار می آورد دشمنی برای خودش پیدا نمی کرد. به ساس می گوید من دشمنی ندارم. ساس با تعجب می پرسد چطور ممکن است؟ تمام مخلوقات کره زمین هر کدام دشمنی دارند. تو هم حتما دشمن زیاد داری خودت نمیدانی. کمی فکر کن یادت میاد. مرد لاغر اندام به فکر فرو می رود و پیش خودش زمزمه می کند آیا دشمن من کیه؟ آن هست، این هست، نکنه اون کیه؟ شایدم اینه. ساس با خنده میگه
تمام اینایی که اسم بردی همشون دشمن تو هن، ولی تو نمیدونی. بزرگترین دشمن تو همون کسیه که با روی خندان با تو روبرو میشه. مرد لاغر مردنی مثل کسی که به کشف بزرگی نائل شده لبخند رضایت‌آمیزی میزند و جواب میدهد احساس حق با توست. این همسایه بدجنس من آدم بیشرفی است و من تا حالا متوجه نبودم. مرد مردنی ساس را بر می‌دارد و به خانه همسایه می‌اندازد و خوشحال و راضی از اینکه ساس انتقام او را از همسایه‌اش خواهد گرفت، زیر لحاف پاره‌اش دراز می‌کشد و به خواب عمیقی فرو می‌رود. فردا شب دوباره این صحنه تکرار می‌شود. در همان دقایقی که مرد لاغر مردنی مشغول کشیدن نقشه برای چاق شدن و به منصب شاهی رسیدن است، باز هم صدای وزوز به گوشش می‌رسد. ولی این دفعه صدا ضخیم‌تر شده است. وقتی چشم مرد لاغر مردنی به ساس میافتد، چیزی نمانده از تعجب 2 شاخ در بیاورد. وزن ساس 4 برابر دیشب شده. با تعجب میپرسد خودت هستی؟ بله، و میبینی در عرض یک شب به اندازه یک فندق شدم. زود باش من رو ببر پیش یکی دیگر تا از دشمنانت انتقام خون تو را هم بگیرم. مرد لاغر مردنی این بار ساس را به خانه یکی دیگر از همسایه‌ها میاندازد. ساعت شب بعد در حالی که به اندازه یک گردو شده غلطان غلطان پیش مرد لاغر میآید و میگوید رفیق میبینی به چه صورتی در آمدم؟ تو فقط سعی کن مرا پیش دشمنانت ببری، با بقیه کارها کارت نباشد. من میدانم چطور وسیله پادشاه شدن تو را آماده کنم. مرد لاغر مردنی میگوید تو داری روز به روز چاق‌تر میشوی، ولی من هنوز تکان نخوردم. ساس جواب میدهد رفیق عجله نکن، طولی نمیکشد که تو هم به اندازه چاق میشوی که مردم مجبورند تو را سلطان کنند. مرد لاغرندام هر شب ساس را به خانه یکی از همسایه‌ها میاندازد. ساس هر شب چندین برابر شب قبل به خانه مرد لاغرندام برمیگردد تا اینکه به اندازه یک موش میشود. همسایه‌ها که از نیش‌های گزنده ساس بزرگ به تنگ آمدند و طاقت و تحمل ندارند، خانه‌هایشان را ترک کرده و به جای دیگر می‌روند. و مرد لاغرندام به خاطر آنها اسباب کشی می‌کند و از میوه درخت‌ها و سبزی باغچه‌ها می‌خورد و به این ترتیب به سرعت چاق می‌شود. ساس همچنان از مرد لاغر می‌خواهد دشمنانش را معرفی کند و مرد لاغرندام می‌کوشد دشمنان خود را پیدا کند. آهان، دیشب فلانی به من سلام نداد، حتما دشمن من است. بله، دشمن خطرناکی است. شاید هم فلان کس دشمن من باشد، چون تا به حال کمکی به من نکرده. مرد لاغر مردنی هر شب ساس را بر می‌دارد و به خانه یکی از آشنایان قدیم و جدیدش می‌برد. ساس با مکیدن خون دشمنان مرد لاغرندام رفته رفته به اندازه یک گربه شد. به علاوه قدش به اندازه یک خرگوش رسید. در خانه هر کس که وارد میشد بدون ترس و واهمه گلوی صاحب خانه را میگرفت و خونش را میمکید. فردا صبح بقیه افراد خانه از آنجا میگریختند و مرد لاغر مردنی خانه و اموال او را تجاوب میکرد. به این ترتیب ساس و مرد لاغرندام روز به روز بزرگتر و چاقتر میشوند. ساس به اندازه یک گاومیش میشود و مرد لاغرندام قیافه یک گلادیاتورها را پیدا میکند. اما باز هر دو سعی میکنند بیشتر پیش بروند. ساس مرتب خون میخورد و مرد لاغرندام چشمش دنبال خانه و زندگی دیگران بود و به محض اینکه از قیافه یک نفر خوشش نمیآمد یا کسی از انجام تقاضای او سرپیچی میکرد، فوری ساس را به خانه او میفرستاد. روز انتخاب سلطان مملکت میرسد. در آن روز تمام داوطلبان را وزن میکردند و هر کدام سنگین‌تر بود به این مقام منصوب میشد. وقتی نوبت به مرد لاغرندام سابق میرسد و روی باسکول میرود، چیزی نمانده فنرهای باسکول بشکند. فریاد شوق مردم بلند می شود و برای تشویق مرد لاغرندام سابق همه شروع به کف زدن می کنند. تاریخ کشور تا به حال چنین سلطان سنگین وزنی به خود ندیده است. مردم جشن می‌گیرند و با کف زدن و رقص و پایکوبی سلطان جدید را به کاخ اختصاصی می‌برند. ساس خوناشام کنار تخت سلطنتی جا خوش می‌کند. وقتی هوا تاریک می‌شود و شب فرا می‌رسد، ساس می‌گوید من خون می‌خواهم، گرسنه‌ام. سلطان جدید که قول داده اگر به سلطنت برسد برای صاف تلافی کند، صدراعظم را صدا می‌زند و می‌گوید در دوران سلطنت من دشمن من کیه؟ فوراً دشمنان ما را پیدا کن و به حضور بیاور. صدراعظم جواب می‌دهد سلطان زنده باشد. در این سرزمین هیچ کس دشمن شما نیست. شما که به زور سلطان نشده اید. طبق سنت و قانون مملکت شما سنگین‌ترین فرد هستید و مملکت شما را برای سلطنت انتخاب کرده. به این جهت دشمنی ندارید.
سلطان جدید با اخم میگوید هرگز چنین چیزی ممکن نیست که شاه یک مملکت دشمن نداشته باشد. زود باش دشمنان مرا پیدا کن و به حضور بیاور. صدراعظم از رفتار و حرفهای سلطان جدید تعجب میکند، ولی چاره‌ای ندارد و میبایست امر سلطان را انجام دهد. به همین جهت وزرا را حاضر میکند و به آنها دستور میدهد هر کجا دشمن سلطان را پیدا کردید فوری دستگیر کنید و به اینجا بیاورید. وزرا به رؤسای ادارات و آنها به کارمندان خود این دستور را ابلاغ می‌کنند و یک مسابقه خوشخدمتی در سرتاسر مملکت برای دستگیری دشمنان سلطان آغاز می‌شود. هر کس که به نظر مقامات دولتی کوچکترین عمل خلافی انجام میداد، دشمنی او با سلطان محرز می‌گردید، دستگیر می‌شد و به حضور سلطان می‌فرستادند تا بدون درنگ به ساز سپرده شود و خونش را بمکد. اما ساس خونخوار با این قربانی‌ها سیر نمی‌شد و دائما سرش را به ستون‌های کاخ می‌زد و فریاد می‌کشید من گرسنه‌ام، برای من خون بیاورید. سلطان هر روز برای دستگیری دشمنانش به صدراعظم بیشتر فشار می‌آورد و صدراعظم هم به زیر دستان خودش بیشتر پرخاش می‌کرد. زود باشید، همه جا را زیر نظر بگیرید، مواظب حرکات مردم باشید. هر کس به طرف چپ نگاه کند دشمن سلطان است. فوری دستگیرش کنید و به کاخ بفرستید. مامورین دولت عده زیادی را به این جرم دستگیر می‌کنند و غذای ساس خوناشام چند روزی تأمین می‌شود. مردم هوشیار به محض اطلاع از این امر مواظبت می‌کنند نگاهشان به طرف چپ نیفتد. ساس همچنان نعره می‌کشد و خون می‌خواهد. چنان سرش را به ستون‌های کاخ می‌زند که کاخ به لرزه می‌افتد. شاه با عتاب و خطاب از صدراعظم می‌خواهد دشمنان او را دستگیر کند. این بار صدراعظم می‌گوید هر کس به طرف راست نگاه کند دشمن سلطان است. باز هم عده‌ای را به این جرم دستگیر و خونشان مکیده می‌شود. از آن روز به بعد هیچ کس جرأت نمی‌کند به چپ یا راست نگاه کند. ساز که به اندازه یک فیل شده همچنان فریاد می‌کشد و خون می‌خواهد، چنان نعره می‌زند که زمین و آسمان به لرزه در می‌آید. مأمورین برای پیدا کردن دشمنان سلطان هر کس را که به راست یا به چپ، به جلو و عقب نگاه کند دستگیر می‌کنند. مردم برای اینکه بهانه‌ای دست مأمورین ندهند چشم‌هایشان را می‌بندند تا به هیچ جا نگاه نکنند، اما ساز خون می‌خواهد و سلطان دستور می‌دهد و مأمورین فعالیت می‌کنند. ساس به قدری درنده و وحشی می شود که چیزی نمانده به خود سلطان حمله کند و خون او را بخورد. سلطان که می بیند جانش در خطر است، صدراعظم را تهدید می کند و صدراعظم به وزرا و آنها به مأمورین دستور می دهند که اگر در دستگیری دشمنان سلطان کوتاهی کنند، خودشان قربانی خواهند شد. مردم برای اینکه دستگیر نشوند در خانه خودشان پنهان میشوند، ولی درد ساس که هر روز بزرگتر و گرسنه‌تر میشود چاره‌ای ندارد. به دستور صدراعظم یک اداره دشمنیابی در سرتاسر مملکت تأسیس میشود. هر کس برای نجات خودش دیگران را معرفی میکند این دشمن سلطان است. جستجو در خانه‌ها شروع می‌شود. مأمورین آنهایی را که از ترس در خانه‌هایشان مخفی شده بودند به زور بیرون می‌آورند و به کاخ می‌فرستند تا ساس خون آنها را بمکد. اما باز هم کفایت نمی‌کند و ساس گرسنه خون می‌خواهد. این بار سلطان که جان خودش را در خطر می‌بیند به اطرافیان ضنین می‌شود. دستور می‌دهد آنها را جلوی ساس که دهانش به اندازه یک کوره بزرگ آهنگری شده بیاندازند. به تدریج دربانیان، رؤسا، وزرا و حتی صدراعظم را به ساس تحویل می‌دهند. بعد هم سربازها و مأمورین محافظ جان سلطان قربانی می‌شوند. اما شکم ساس سیر نمی‌شود و خون می‌خواهد. یک روز سلطان به طرف راست و چپ، جلو و عقب نگاه می‌کند. می‌بیند غیر از خودش هیچ کس در آن سرزمین باقی نمانده. تصمیم می‌گیرد فرار کند و خودش را از چنگ ساس نجات دهد. ولی به کجا میتوانست بگریزد؟ سلطان به آن چاقی و سنگینی توی دست ساس خونخوار به اندازه یک ساس در دست یک آدم معمولی بود. ساس یکی از موهای کنار انگشتش را که به اندازه یک شاخه درخت بود به طرف سلطان دراز می‌کند و میگوید باید دشمنان خود را به من نشان بدهی. من خون می‌خواهم، خیلی گرسنه‌ام. سلطان خیلی التماس می‌کند و میگوید دیگر دشمنی ندارم. چون ساس قبول نمی کند، سلطان با انگشت سینه خودش را نشان می دهد. ساس هم که منتظر چنین روزی است با یک حمله برق‌آسا به روی بزرگترین و سنگین‌ترین سلطان جهان می پرد و خون او را می مکد. و به این ترتیب یک بار دیگر تاریخ تکرار می شود.